سلام خدمت همه دوستان گرامی عزیز. ارجمند مدت بسیار طولانی شد که من نتونستم ویدیو براتون تهیه کنم. الان فرصتی هست که دوباره ویدیوها رو از سر بگیریم. در این ویدیو قصد دارم فندک ST2 پوند معرفی کنم بهتون. من سر کامera رو میارم پایین که شما خوب بتونید ببینید. خب فکر میکنم اینجا خوبه. دوستان عزیز، همونجور که میدونید ST2 پوند یک شرکت فرانسوی است که از مدت‌ها پیش به تولید فندک‌های بسیار خوب و درجه یک در بازار اشتغال داره. این فندک‌ها از بهترین فندک‌های موجود در حال حاضر در بازار هستش از مدت‌ها قبل تا الان و میشه گفت که بهترین انتخاب هستش. مدلی که اینجا در دست من میبینید یکی از فندک‌های ST2 پوند مدل لیمیت ادیشن هست. لیمیت ادیشن در تعداد محدود به اندازه 2000 تا تولید میشه و بعد از اون تولید متوقف میشه. این الان شماره 11 هست از تعداد 2000 که تولید شده. به این شکل در یک باکس بسیار زیبای چوبی فندک فرستادن. باز میکنیم که ببینیم داخلش چه خبره. خب به این شکل هستش. کم سر کامera رو میارم بالا به رنگ سبز و اینا از جنس پالادیوم هستش. فندک‌های ST2 پوند سریال نامبر رو شما میتونید اینجا ببینید. این مدل لاین 2 هست. خب فندک ها به خاطر اینکه شرکت های پست قبول نمی کنن داخلش گاز باشه همیشه به شکل خالی پست میشه و خودتون بعد از اینکه دریافتش کردید پرش کنید. ولی اینا رو چون تست میکنن قبل از اینکه به بازار بفرستن هنوز مقداری گاز در داخلش وجود داره. دو پیچی که اینجا میبینید یک پیچ تنظیم شعله هستش و یکی هم برای پر کردن گاز. لاین 2 معمولا با گاز زرد رنگ پر میشه و این اگه داخلش رو نگاه کنید اینجا میبینید که رنگ زرد رنگ پر کردن. این نشون دهنده اینه که شما از کپسولای زرد رنگ 2 پوند باید استفاده کنید و این رنگ زرد نشانه خوبیه چون 2 پوندهای تقلبی این داخلش به این شکل نیست. یعنی اگه باز کردید این قسمت پر کردن فندک و این داخلش رنگ داخل گاز داخلش نداشته باشه اون فندک یقینا تقلبی هستش. چین الان کشوری هست که تقریبا تمام مدل های مختلف فندک و انواع اقسام مدل های تجارتی داره به شکل تقلبی ارزون تولید میکنه و روانه بازار میکنه. مقدار زیادی از مدل های 2 پوند چین به شکل تقلبی تولید کرده. بنابراین زمانی که میخواید فندک بخرید باید دقت کنید که فندکتون از جای معتبر تهیه کنید که یک وقت فندک تقلبی به پستتون نخوره. خب داخل اینجا داخل این باکس 2 عدد کپسول پر کردن گاز پر کردن فرستادن. بسیار جالبه، من فکر نمی کردم کپسول گازم برای من بفرستن. و اینجا یک به اصطلاح جلد کاور فندک هم فرستادن و اگه بخواید این فندک اینجوری میتونه اینجا قرار بگیره. خب قفل نمیشه، فقط به این شکل هستش. این هم ساخت ST2 پوند هستش. پرچم فرانسه اینجا مشخصا دیده میشه. جالبه. خب اینم اینجا باشه. و اما 2 عدد سنگ کپسول، سنگای چخماق برای 2 پوند اینجا فرستادن. این مدل های
سیاه رنگ مخصوص لاین 2 هستش و اما سرتیفیکیت یا اون کارت ضمانت و به اصطلاح در سال 2016 این فندک تولید شده، کارت گارانتی و سرتیفیکیت که مشخص میکنه فندکتون یقینا فندک اصلی هست و از یک نمایندگی استی 2 پوند خریداری شده همینجور که میبینید و یک دفترچه راهنما به چندین زبان. چیز خاصی داخلش نمیتونه باشه چون پر کردن این فندک ها بسیار ساده هستش و من بهتون نشون میدم. این میداریم سر جاش. خب دوستان عزیز، سعی کنید زمانی که فندک میخواید سنگ چخماقش رو تعویض کنید بهترین زمان اینه که گاز فندک تموم شده باشه، چون زمانی که شما مشغول سنگ گذاری هستید باید در باز باشه و اگه در باز باشه همونجور که میبینید گاز در حال خارج شدن هستش. اینجا یک پین بسیار کوچیک میبینید، یک پین خیلی کوچیک. این پین به پایین فشار میدید. خب این درپوش به شکل اتومات عقب زده میشه. این درپوش رو خارج میکنید. سنگ فندک اینجا قرار داره، یک سنگ فندک زاپاس هم همینجور که میبینید اینجا قرار دادن داخلش. باید چخماق رو خارج کنید که بتونید سنگ جدید رو داخلش قرار بدید. خب چخماق رو دوباره سرش من قرار میدم. این سنگ زاپاس میندازم تو اون محفظه خالی که برای این منظور در نظر گرفته شده. به این شکل. و اما سنگ بعدی هم سر جاش قرار میدیم به این شکل. برای کار گذاشتن این به اصطلاح میله‌ای که این قسمت رو کنترل میکنه، این سر جاش به این شکل از انتها قرار میدید و زمانی که سر جاش قرار دارید فقط کافیه که به جلو بکشید تا قفل کنه سر جاش به این شکل. خب یک لحظه گویا من زمانی که با شما صحبت میکردم نتونستم این سنگ رو خوب قرار بدم سر جاش. خب قرار گرفت. صدای پینگ که یک صدای مخصوص در فندک‌های 2 پوند هست میتونید بشنوید. خب اما برای گاز محفظه گاز رو باز میکنیم. درپوش کپسول رو باز میکنیم. درپوش پلمب هستش. پیچ میکنیم. و منتظر میشیم تا تمامی گاز به داخل فندک ما منتقل بشه. این معمولا تقریبا چند ثانیه تا 1 دقیقه ممکنه طول بکشه. خب
خب بازش میکنیم که ببینیم. یک مقداری گاز اضافه در داخل سیلندر موجود بود که بیرون زد. فندک کاملا پر شده و حالا به وسیله پیچی که شعله رو تنظیم میکنه ما میتونیم طول شعله رو به اندازه دلخواهش انتخاب کنیم. خب همونجور که میبینید شعله دوال هستش، یعنی شعله دوتایی مختص فندک های لیمیت ادیشن هستش. یک شعله پهن که اگه زیادش کنید به 2 شعله تبدیل میشه. بسیار جالب. من این شعله رو معمولا همیشه روی این قسمت قرار میدم به شکلی که این کاملا کافی هستش. مقصود برمیاره برای روشن کردن سیگارت یا سیگار کاملا کافی هستش. و اگه شعله رو در مینیمومش یعنی در همین حد کوچیک قرار بدید تقریبا 1 ماه اگه مداوم از فندکتون استفاده کنید تا 1 ماه این کفاف میده. لازم نیست شعله رو زیاد کنید و به خاطر اینکه این گازهای کپسولای 2 پوند قبلا 5 یورو بود الان 15 یورو هست برای هر کپسول. بهتره که صرفه جویی کنید و شعله رو روی مینیمومش قرار بدید، چون هیچ نیازی نیست که شعله بلند یا شعله دوال دوتایی باشه و فقط جنبه زیبایی داره. این کاملا مقصود برمیاره. خب دوستان عزیز، معرفی فندک استی 2 پوند موندم. یک لحظه با الان این زیپایی که اینجا هست این دوتا رو با هم اندازه میگیرم. همینجور که میبینید از زیپا کمی بلندتر هستش. از نظر عرض تقریبا یکسان هستش. از نظر قطر زیپا قطورتر هستش. امیدوارم این ویدیو مورد پسند و استفاده شما قرار گرفته باشه. برای همه شما نهایت آرزوی سلامتی و تندرستی دارم در این روزهای سخت که همه جا رو مرض گرفته. خب من یک کمی شعله رو بلندتر میکنم چون این دیگه خیلی کوتاهه. به این شکل این کاملا الان اندازه هستش. 2 پوند. این نکته هم بگم که طرح‌ها و مدل‌های بسیار بسیار متنوع و مختلف دارم. همشون از جنس پالادیوم هستش. ممکنه این قسمت از سیلور استفاده شده باشه یا از پالادیوم که در این صورت یک جلای فلزی نقره‌ای داره، یا ممکنه گلدن از طلا باشه و همینطور رنگ لاک یا ممکنه رنگ بدنه رنگ فلزی باشه یا رنگ لاک های مختلف مثل آبی یا قهوه‌ای که در مدل های لیمیت ادیشن ازش استفاده شده. خب دوستان عزیز، من این ویدیو رو اینجا قطع میکنم. امیدوارم مورد پسند و توجه شما قرار گرفته باشه و تا یک ویدیوی دیگه همه شما دوستان عزیز رو به خدا میسپارم. خداحافظ.